سلام بچه‌ها. امروز میخوام شما رو با یکی از جذاب‌ترین و خلاقانه‌ترین جنبه‌های بازی ماینکرافت آشنا کنم. یعنی دنیای مادها و مادلودرها. ماینکرافت همینجوری با خودی خودش یک بازی پر از امکانات و چیزهای جالبه، اما با اضافه شدن مادها عملاً تبدیل به یک دنیایی میشه که پر از چیزهای جالبه که احتمالاً تجربهش کردید. تو این ویدیو من توی 4 بخش مختلف که شامل مادها و مادلودرها چیان، سابقهشون از کجا شروع شده و انواع مختلف اونا چیان و در آخرم این که چجوری روی پینوس لانچر نصبش کنیم با شما هستم. خب حالا اصلا ماد چی هست؟ نگاه کنید، ماد کوتاه شده کلمه مودیفیکیشنه به معنی تغییر. ماد در کل میتونه یه فایل یا چندین فایل باشه که توسط یک بازیکن یا برنامه‌نویس نوشته شده تا محتوای جدیدی به بازی اضافه کنه. حالا این میتونه ویژگی‌های داخل بازی رو تغییر بده که این ویژگی‌ها یا خیلی ساده‌ن مثل اضافه شدن یه بلاک داخلش، یا میتونن خیلی پیچیده باشن کلاً یه بعد جدیدی به بازی اضافه کنن. اما حالا مادلودر پس این وسط چی میشه؟ نگاه کنید، فرض کنید شما میخواید 10 تا ماد همزمان روی بازی نصب کنید. اینجا ممکنه یه مشکل پیش بیاد، مثل تداخل. اگه 2 تا ماد بخوام دقیقاً یک کد رو توی بازی تغییر بدن، دوچار مشکل میشه به بازی و کرش میکنه. مادلودر یه ابزاریه که میاد مثل یه مدیر برنامه عمل میکنه بین بازی و مادها و نمیذاره این تداخل ایجاد بشه و به ترتیب راحت همه رو دسته‌بندی میکنه و بارگذاریشون میکنه. به طور خلاصه بخوام بهتون بگم، مادلودر مثل پلیه بین مادها و بازی که به خوبی همدیگه رو پشتیبانی کنن و عمل کنن. تاریخچه ماد و مادلودرها کلا به 3 بخش مختلف تقسیم میشه که اولین بخش همون سال ابتدایی انتشار بازی بود، این سال 2009 تا سال اوایل سال 2010 که کاربر خیلی کمی داشت ماینکرافت و چیز به نام مادلودر هم نداشت. پس به همین دلیل نصب مود روش خیلی کار سخته بود، چون باید فایل خود بازی رو دستی تغییر میدادن که کار خیلی خطرناکی هم حساب میده. ولی کاربرا تونسته بودن همون روزای اول فایلی به نام 4png رو پیدا کنن که این همون فایل اسکین استیو بود که با انداختنش تو فتوشاپ و اینا ظاهرش رو تغییر میدادن، یه جوری اسکین خودشون رو براش درست میکردن. ولی اگه بخوام ما یک ماد عمومی قابل دانلود رو نام ببریم به عنوان اولی ماد، میتونیم به ماد اومن رو بگیم. این ماد توسط یک کاربر به نام جیدمالو نوشته شده بود در ژوئیه 2009، یعنی فقط 2 ماه بعد از انتشار اولین نسخه عمومی ماینکرافت. این ماد مپ شما رو داخلش مینداختین و میتونستید اون رو تغییر بدین، مثلا کوه‌ها رو صاف کنید یا ساختارهای بزرگ داخلش بسازید. ولی اگه بخوام ما یه ماد مولتی پلی، یعنی یه ماد داخل سرور رو نام ببریم به عنوان اولین ماد، میتونیم به ماد اچ مود توسط کاربر هیسف رو بگیم که این ماد دستوراتی که همون کامنت ها رو به سرورتون اضافه میکنه، مثلا به بازیکن آیتم بدن یا قوانینی داخل سرور اینا بنویسن، چون توی نسخه اول از همچین چیزایی که الان تو خود ماینکرافت وجود نداشت. بخش بعدی که مربوط به ظهور مادلودرها میشه بین سال 2010 تا 2011 یک برنامه‌نویس به نام مایکل استووی که بعدا توسط موجانگ استخدام هم شد، ابزاری به نام MCP همون ماد کودر پک رو میسازه. این ابزار کدای پیچیده و نامفهوم ماینکرافت رو ترجمه میکنه و به برنامه‌نویس اجازه میده که بفهم هر بخش از کد به چه کاری میاد، که مادسازی رو خیلی راحت‌تر میکرد. مدتی نمیذاره که یک برنامه‌نویس دیگه به نام ریسوگامی که از این هرج و مرج‌های ماد و اینا خسته شده بود دست برنامه میذاره و اولین مادلودر ماینکرافت میسازه که ما اونو به نام ریسوگامیز مادلودر میشناسیم، که واقعا برای پلیرها اولین بار بود که میدونستن چندین مود رو بدون ترس و از کرش چیزی بارگذاری کنن و راحت پلیش بدن شروع شد. که امروز ما مادلودرهای دیگه مثل فورج و فابریک رو داریم در کنارشون که معروف‌ترین مادلودرهای ممکن هم شناخته میشه. بعد گذشت این اتفاقا ماینکرافت داشت کم کم کاربرای بیشتری رو به خودش جذب می‌کرد و با اضافه شدن MCP و مادلودر عملا ساخت مادهای خیلی خفنی به وجود اومد که بعضی از مادها رو حتی موجب بعداً به خود بازی اضافه کرد. مثلا ماد موکریچرز که حیوانات رو بازی اضافه می‌کرد، یکی از حیوانات اسب بود که اسب از اینجا برداشت اصلا. یا ماد تو منی آیتم که حالت کریتیو به بازی اضافه می‌کرد، چون ماینکرافت قدیم مثلا حالت کریتیوی نداشت و همه رو خود به دست می آوردی. یا ماد پیستون ها که انواع پیستون ها رو بازی اضافه می‌کرد که این هم موجنگ از ماد برداشت نامد و نمیدونم پولش به اون داده یا نه، امیدوارم به ماد ساز بدبخت چیز داده باشه، گناه داره.
دو بخش قبلی رو فهمیدید که مادلودر چیه و یه بخش از داستانشون رو من بهتون گفتم. اگه دوست دارین در مورد داستان مادلودرها بیشتر بدونید میتونید به چنلم سر بزنید، اونجا چیزای بیشتری در مورد داستان مادلودرها بهتون گفتم. اما حالا ما اینجا میریم سراغ انواع مادلودرها. اول مادلودری که ما میریم دنبالش فورجه. فورج یکی از قدیمی‌ترین و محبوب‌ترین مادلودرهای ماینکرافت جاوا بوده. به همین دلیل آرشیو بسیار بزرگی از مادها رو برای خودش اختصاص داده. از بدای فورج اگه بخوام بهتون بگم اینه که بازی رو کمی سنگین‌تر میکنه و اینکه نسبت به آپدیت‌های خود ماینکرافت آپدیت‌هاش دیرتر میاد. در کل فورج برای کسایی مناسبه که دنبال یک مادهای بزرگ برای ماینکرافتن و کلا میخوان رابط کاریش رو تغییر بدن. مادلودر بعدی که میریم سراغش فابریکه. فابریک نسبت به فورج جدیدتره و آرشیو ماد کمتری داره. بیشترین دلیلش هم اینه که فابریک برعکس فورج که بیس کارش مادسازی بوده، بیس کار فابریک بهینه‌سازی و سرعت بالاتر ماینکرافت بوده، به همین دلیل مادهای کمتری داره. اما اگه بخوام از مزایاش بگم همینه که برعکس فورج که بازی رو سنگین‌تر میکنه، فابریک بر اساس بهینه‌سازی آپدیت‌های سریع‌تری میده و بیشتر مادهای بهینه‌سازی اینا برای فابریک. در کل فابریک برای کسایی خوبه که به دنبال اینن که FPS بهتری از بازی بگیرن و کار گرافیکی رو بازی انجام بدن. این وسط این نکته رو بهتون بگم. نگاه کنید وقتی من در مورد مادها صحبت میکنم، تعداد مادها صحبت میکنم و در مورد تعدادشونه. دلیل نمیشه که چون فورج تعداد بالاتری آرشیو ماد داره خب مادهاش هم خفن‌تر میشه. هر کدوم مادهای مختص خودشونو دارن که گهگدار این مادها برام مشابهن. مثلا ماد گان رو من مثال بزنم، برای فورج میتونید 10-20 تا ماد گان پیدا کنید، ولی مثلا برای فابریک شاید 7-8 تا باشه. اینجوریه. اما فابریک مادهای گرافیکی اینای خیلی بیشتری داره و اصلا برای فورج نیست بعضی از این مادها. یکی از ماد بهینه‌سازی مثلا براتون مثال بزنم ماد سدیم که فقط مختص فابریکه. در کل این یه جوری بستگی داره به خود اون مادسازی که میخواد این مادو بسازه، یا بره با فابریک درست کنه یا با فورج که با کدوم احساس راحتی بیشتری میکنه و کارش راحت‌تره. میرسه به مادلودرهای بعدی یعنی نیو فورج و کوایلت. نگاه کنید این دوتا مادلودر هیچ ربطی اجوری به هم ندارن، ولی خب مسئله اینه که شما فرض کنید یک گروهی تشکیل میشه برای یک کاری و گاهی اوقات بعضی از این گروه یک عملشون تغییر میکنه، تفکرشون تغییر میکنه و میخوان برای سمت دیگه و کلیت گروه اینا نمیپذیره، اونا سمتشون جدا میشه و برای فورج و فابریک هم اتفاق افتاد. فورج بعضی از اعضای گروه دوست داشتن بیشتر روی بهینه‌سازی مادلودر کار کنن و دست مادسازها رو بازتر بذارن که مخالفت شد باشن و این سبب تشکیل مادلودر جدیدی به نام نیو فورج شد. برای فابریک هم همینطوریه و اونها مادلودری به نام کوایلت رو درست کردن. در کل بیشتر مادهایی که روی این دو مادلودر میگیره رو اون دوتای دیگه هم میگیره. البته شخصا من هیچ کدوم این دوتا مادلودر رو تا حالا امتحان نکردم، ولی خب یه سر بهشون بزنید ببینید چطوریه، جالبه. چون جدیدن نیو فورج میگن داره از فورج جلو میزنه و یه جوری آینده فورج قرار نیو فورج باشه. زنده ترین مادلودرها همین 4 تا مادلودرن و خب مادلودرهای دیگه هم بین بوده که کلا متوقف شده. مثلا چند تاشون رو بهتون نام بزنم. لایت لودر که از نسخه 1.12 به بعد دیگه اصلا منتشر نشد و یه جوری فابریک جاشو گرفت، چون این لایت لودر کنار فورج کار میکرد و مادهای بهینه‌سازی رو عملی میکرد که فابریک جاشو گرفت. یا رافت که برای نسخه 1.13 فقط اومد، اونم به خاطر اینکه فورج خیلی تو نسخه 1.13 اگه اشتباه نکنم طول داد آپدیت بده و از همون نسخه هم بود که فابریک هم وارد عمل شد. یا اصلا خود مادلودر، همون ریسوگامی مادلودر که در موردش صحبت کردیم، چون ریسوگامی کلا فقط مادهای خودش رو این بیشتر کار میکرد و راضی نبود که کدهای مادلودر خودشو برای همه بده. در کل این کارش باعث شد که مادلودرش هم به فنا بره. حالا که انواع مادلودر هم میدونیم چیه، وقت نصب کردن مود توی پیمز لانچره. میریم بخش اد اینستنس رو میزنیم و نگاه کنید یه نکته رو من قبل اینکه نصب کنم مادلودر باید بهتون بگم. همونطوری که خود مادلودر توی مادهاش تاثیر داره، نسخه ماینکرافتی هم که انتخاب میکنید تاثیر داره.
مثلا تو نباید انتظار داشته باشی وقتی آخرین آپدیت مایکرافت رو داری نصب میکنی مادهای زیادی هم در اختیارت باشه و این وسط 3 تا نسخه هستن که بیشترین مادها رو برای خودشون دارن. اولین نسخه 1.12.2 هستش که نسخه قدیمی مایکرافت و ماد خیلی داره، یعنی بیشترین مادها رو نسخه هم 1.12.2 داره. نسخه بعدی 1.16.5 که به شخص مثلا از این استفاده نکردم ولی خب میگن اینم زیاد ماد داره و ماد زیادی پشتیبانی میکنه. و آخر نسخه که یه جوری نزدیکتر به جدیدای نسخه 1.21 که خودم از این نسخه برای نصب ماد اینا بیشتر مواقع استفاده میکنم. خب حالا نسخه که میخواین داشته باشین روش کلیک میکنین، مثلا من 1.21 رو میزنم و اینجا ماد لودرهای مختلف میتونین ببینین که حالا من مثلا میزنم فابریک و اینجا نسخه فابریک رو میاره که همون که روش ستاره است باشه اوکی، لازم چیزی بزنید و اوکی میزنید. حالا طبق ویدیو قبلی که نصب پینس لانچر بود یه بار باید لانچ رو بزنید و با گیم رو ببندید، بعدش روی خود اون مایکرافت کلیک کنید ادیت رو بزنید. این سربرک ها برای ما باز میشه که ما به بخش مادز کار داریم. وقتی وارد اینجا میشید فعلا هیچ مادی نداریم ما، ولی اگه دانلود مادز رو بزنید اینجا 2 تا سایت معروف دانلود ماد رو براتون میاره که حالا بستگی با خودتون داره از کجا دانلود کنید، ولی برای فابریک اولی رو بذارید. مادهای فابریک بیشتری داخلش هست، توی کراستوج معمولا بعضی از فابریک ها نیستن. و حالا جالبی اینجا اینه که مثلا من میام ماد سدیم که برای فابریک انتخاب میکنم، وقتی روش کلید میکنید نسخه مختلفش که برای همین مایکرافت 1.21 وجود داره رو برای شما میاره نشون میده اینجا و میتونید انتخابش کنید. از این برم که سلکت مود فور دانلود رو میزنید و این بخش براتون باز میشه. یکی از بالی اینجا اینه که میتونید چندین مود همزمان نصب کنید و لازم یکی بزنید. من مثلا مودایی که میخوام اونجا یکی میزنم نصب بشه و از آخر میزنم دانلود بشه. و از جالبه دیگه برنامه پینس لانچر اینه که مثلا شما این مود رو دانلود کردید و یه پیش نیازایی داره، خودش اینجا میگرده پیش نیازاشو برای شما پیدا میکنه و لازم نیست برید خودتون دوباره اون پیش نیازا رو پیدا کنید بزنید دانلود که تی لانچر فکر نکنم اینجوری بشه و باید برید یکی دانلود کنید و راحت اوکی میزنید و براتون دانلود میکنه و نصبش میکنه که بار بعدی که لانچر گیم رو باز کنید مایکرافت رو باز کنید براتون اومده. و اگه مودی رو از جای دیگه دانلود کرد و میخواد بریزید روی مایکرافت بریزید، فقط لازمه که اینجا ویو فولدر رو بزنید و فولدر مادها رو براتون نشون میده. حتما حواستون باشه که مودی که دانلود میکنید با این نسخه مایکرافت و نوع مایکرافتش یعنی نوع ماد لودرش هماهنگ باشه، یعنی نرید ماد مثلا نسخه 1.21 رو برای 1.12.2 بریزید، خب کار نمیکنه، اونم بازیم کرش میکنه.